خدا با سلام و وقت بخیر دوستان بیننده همراه نمیشید یک فوتبال برتر آمدیم در اساس مواد بالا و مواد پایین رو برای شما مرور بکنیم. ضربه میزنه و توپ سمت دروازه میره و توپ در اختیار میگیره حسن امیررضا یا ضربه توپ میگیره ماهان حسین یا ضربه از راه دور توپ در اختیار میگیره تو برای توپ برمیگرده واقعا توپ دور میکنند تو به صورت عادی برخورد میکنه یک ضربه موقعیت برای یاران مواد پایین تو برمیگرده دوباره این بازیکن فوق العاده خطرناکه ضربه را میزنه یه ضربه خطرناک و تو با اختلاف اندک جلو دروازه به بیرون میره. سانی تعویض منطقه بازی به راست علیرضا حسین تو برمیگرده برای دروازه‌بان میوانان ویژه حضور دارن در استادیوم. و چهره تماشاچیان حاضر در استادیوم نشستن و بازی را تماشا میکنند. علی از این نفر عبور میکنه تنه به تنه میشه با امیررضا تو بر میداره حرکت میکنه از سمت چپ حرکت رو آغاز کرده توپ رو میفرسته در محوطه جریمه یه پاس در عرض و توی دروازه گل به ثمر میرسه. ماهان دروازه رو باز میکنه نیمی از ورزشگاه خوشحاله نیمی از ورزشگاه عصبانی. ماهان تو بر میداره میخواد حرکت بکنه میخواد یه لایه بندازه موفق نیست شماره 10 یارانه اما آباد پایی یه پاس خوب به پشت محوطه جریمه حسن ضربه را میزنه از راه دور و تو در اختیار میگیره دوباره در برجک ضربه را میزنه به یه واکنش عالی از این دروازه‌بان در قاب دروازه اما آباد بالا تا چه توپی گرفت امیررضا دور میزنه علیرضا ضربه را میزنه و توپ تیر میخوره به بیرون میره. مدافع پیشتاخته یارانه اما آباد پایین تا بلند به پشت محوطه جریمه و موقتا توپ دور میکنه این بازیکن زویای یاران آباد پایین یک دست اما آباد پایین یک دست اما آباد بالا در مصاف با هم امیررضا یا ضربه از راه دور تو با اختلاف اندک به شکل خطرناک به بیرون میره یاجی نفر به نفر داخل محوطه جریمه. مان توپ را میفرسته روی تیر 2 به بیرون میزنه تو با این بازیکن تو با کنار دروازه به بیرون فرسته. ثانی در عرض ضربه را میزنه و اصلا تو در اختیار میگیره در قاب دروازه سنگربان یارانه مواد پایین تو بازم دور میشه در ادامه. ثانی یه پاس بیرون پا پشت محوطه جریمه دوباره از نهایت چپ ضربه را میزنه و تو با اختلاف بسیار زیاد به کنار دروازه به بیرون میره.